ما امی تاریخ مختصر بشر که مطالعه بکنیم در عرصه تکاملیشان اولین بار به جادو دست پیدا کردن. یعنی یک سلسله آدمای حق‌باز پیدا شدن که گفتن که با موجودات ماورا طبیعی در ارتباط هستن و میتونن قوانین فیزیک به چالش بکشن، به حساب جادوگر هستن. و بعد از او در نظر مردم خرافت شد، دین به میان آمد و دین هم یک عرصه تکاملی داشت که تقریبا در روزگار امروز میتونیم از بین رفت و جایگزینش علم شد. و ما فکر میکردم که جامعه ما مردم یک ذره دین زده است، یگان سلسله گپا براشان گفته شود که اینا به علم روی بیاورن و شیار شون گپا را بفهمن. اینمی گزارش که دیدم بیخی همی طرز فکر ما تغییر کرد. مردم ما دین زده نیست، مردم ما تا هنوز در عرصه دین نرسیده، اینا پیش از این در عرصه جادوگری قرار داره. رفتم همی گزارش کامنتایش خواندم، اینقدر از این زن میترسیدن، میگفتن که الان ما را جادو میکنه، ما را تمار میکنه، خدایی را ما را از این نگاه بکنه چنین و چنان. و خیلی تاسف خوردم. دیگه یک پیام کوتاه به همه هموطندارا بگویم. خب ما هرچی که بگویم که شیطان دروغ است، جنی وجود نداره، این مردم شما را فریب میده، تمام کلک بازی است، دیگه قبول نمیکنین. یک چیزی بسیار ساده براتون نشان میدم. در 34 ولایت افغانستان هر گوشه و کناره که هر جادوگر و تعویض نویس و ملا و چنین و چنانی که میشناسین، لطفاً براش بگوین که می احسان کریمی را جادو کو، می احسان کریمی را تمار بکو، تلیسم بکو، هر کاری که ازشان میاد در مقابل ما بکنه. این همی یک نمونه مثال باشه به نظرم که برای شما اثبات شود که تمام از این موضوعات دروغ است. لطفاً هوشیار شوید.